בעזרת השם נעשה ונצליח, תורה ציווה לנו משה, מורשה וילד יעקב. قوانین برخود فصل اول از هارمبام نسخه تمام براخه ها را ازرا سفر و بدینش فیغون دادن برای ما و شایسته نیستش که تغییرش داد و نه اضافه کرد بر اونها و نه کم کرد از اونها و هر کسی که از اون نسخه‌ای که خخامیم در براخه ها تعیین کردند تغییر میده و مثل اون نمیره اشتباه میکنه و انجام وظیفه نکرده و هر براخایی که در اون ذکر کردن نام هشم و پادشاهی حقدش باروخو نباشه اون اسمش براخا نیست، یعنی براخا حتما باید هم اسم هشم داشته باشه و هم الوکن و ملخ آلم و اگر نداشته باشه این براخا محسوب نمیشه، مگر اینکه براخاهایی که متصل به همه، یعنی براخاهایی که متصل به همه، براخای اولی هم نام هشما داره و هم ملخوتا الوکنو ملخا اولما داره، اما براخاهای بعدی دیگه الوکنو ملخا اولم نداره، فقط اسم هشما داره. به عنوان مثال در برکت همازون ما براخای اولو که شروع میکنیم میگیم الوکن و ملخ اولم های لزان اوتانو به تا اولم کلو، اما براخای بعدی برکت همازون به خاطر اینکه متصل به براخای اول دیگه فقط نام هشما داره و میگیم بارو خطا هشم مثلا الهاره سال همازون یا بارو خطا هشم بونه یروشالایم، دیگه الوکن و ملخ اولم نداره. و در لخش هم به همین شکله، به خاطر اینکه براخاها متصل به همه الوکن و ملخ اولم نداره. و اگر کسی امکانش نیست براش که به زبان عبری بتونه براخه ها رو بگه، میتونه ترجمه اونها رو به هر زبانی که میفهمه بگه و به شرط اینکه ترجمهش دقیقا مثل همون ترجمه متنی باشه که خخامیم قرار دادند. و اگر که تغییر بده اون متن را، باز اگر نام هشم و پادشاهی هشم و موضوع براخه را ذکر بکنه انجام وظیفه کرده. اما به صورت کلی شایسته است که حتی کسی که زبان عبری بلد نیست یاد بگیره و معنی براخاها را هم یاد بگیره تا اینکه بتونه با زبان عبری براخاها را بگه. تمام براخاها را لازمه که آدم وقتی براخا میگه به گوشش بشنوانه، یعنی اینکه بشنوه، خیلی آروم نگه که فقط لباش حرکت میکنن، بلکه بشنوه که چی میگه. بنابراین کسایی که خیلی یواش براخا میگن و خودشون هم نمیشنون اینا اشتباه میکنن. البته حتی اگر کسی این کارو بکنه باز به دیعود، یعنی درجه پایینتر انجام وظیفه کرده، به شرط اینکه لبانش حرکت کرده باشن در هنگام گفتن براخا. ولی کسی که فقط تو دلش در ذهنش اون براخا را میگذرونه و لباش حرکت نمی کنن، حلاخا اینه که انجام وظیفه نکرده و باید دوباره برگرده و براخا بگه. قانون بعدی این که تمام براخاها وقتی که براخا گفته میشه نباید فاصله بیاندازه و مکس بکنه بین براخا با چیزی که داره براخا میگه. اگر براخای میسواس به عنوان مثال براخای لیتعتر فسیسید گفت، باید بلا فاصله سیسید را بپوشه. براخای تفیلین را گفت، بلا فاصله تفیلین را ببنده. براخای همینطور براخای نهنین، براخایی که براخای لذته، به عنوان مثال میخواد چیزی بخوره، قبلش براخا گفت نباید مکس بکنه، فاصله بیاندازه با خوردن. و اگر کسی مکس کرد دو حالت داره. اگر اون مکس برای موضوعی بود که موضوع خود همون چیزیه که داره روش براخا میگه، به عنوان مثال اگر براخای میسواس مثلا تفیلین خواست ببنده و مکس کرد بپرسه که وقتی براخا گفت یادش اومد که خب این تفیلینه اندازه من نیست و تفیلین سرش به درد من نمیخوره، یا مثلا برای آدمیه که دست چپه من دست راستم، به یکی رفت به یکی نشون داد که تغییرش بده و مناسبش کنه برای خودش، در همچین حالتی این مکس مانع نمیشه و براخا رو از دست نداده. ولی اگر قطع کرد، مکس کرد به خاطر موضوعی که به اصطلاح ربطی به براخا نداره، مثلا حرف زد با یکی سلام علیک کرد وقتی براخای تفیلین گفت،
این کار اشتباهی کرده و موظفه که دوباره براخا بگه. و همینطور در مورد براخاهای نهنین، براخاهای لذت، خوردنی ها، که به عنوان مثال اگر کسی هموسیل خمین آرز گفت، براخاهای روی نون براخا گفت و بعد مکس کرد که بگه که خب مثلا نمک بیارید، این کار درستی نکرده، ولی باز اوردن نمک موضوعیه که ارتباط داره با خود خوردن نان. و یا گفتش که به فلانی هم غذا بدید یا نون بدین، یا اینکه حتی اگر گفت به حیوانمون غذا بدین، حتی این هم موضوعیه که ارتباط داره با خود براخا، به این دلیل که آسوره که آدم قبل از این که به حیوانش غذا بده خودش غذا بخوره. بنابراین این هم باز ارتباط داره به براخایی که گفته و بنابراین مکس و فاصله حساب نمیشه. ولی اگر موضوعی مکسی کرد و فاصله انداخت، صحبتی کرد که در مورد خود براخا نیست، این فاصله است، حفظه که به اصطلاح، و باید موظفه که دوباره برگرده و براخا بگیم. موضوع بعدی، تمام افراد ناپاک و طامعی که ذکر شدن در تورا، تمام ناپاکی ها میتونند با وجود اینکه ناپاک هستند کل براخاها را بگند و موظف هستند. یعنی هر ناپاکی که انسان داره، سخت‌ترین ناپاکی، ناپاکی کسی که دست میزنه به مت، به مرده دست زده، با این وجود میتونه همه براخاها را و موظفه که همه براخاها را بگه. و همینطور خانومی که نیداست در ایام قاعدگیشه، موظفه که همه براخاها را بگه، و کسانی که خلاف این میگن اینها اشتباه میکنن. و فرقی نداره که اون ناپاکی در چه حالتیه، حالتیه که میتونه خودش رو پاک کنه یا نمیتونه پاک کنه، در هر صورت اون وظیفه هستش که براخاها رو بگه. و موضوع دیگه این که وقتی که انسان میخواد براخاها رو بگه، موظفه که حتما پوشیده باشه بدنش، و به خصوص این قانون در مورد ارواز، یعنی اینکه عورتش پوشیده باشه، آشکار نباشه، و حتی حالتی باشه که بین قلبش با ارواش فاصله باشه. یعنی اینکه خیلی وقت هستش که ممکنه یکی یه لباس بلندی پوشیده باشه و ولی فاصله نمیاندازه، قطع نمیکنه بین قلبش با ارواش، در همچین حالتی هم نمیتونه براخا بگه تا اینکه اون لباس را سفت بکنه بر روی بدنش، به عنوان مثال کمربندی ببنده، و اون وقته که میتونه براخا بگه. موضوع بعدی در مورد قانون شمعه که اون است، یعنی همه براخاها انسان میتونه نیت ببنده به شخص دیگه‌ای که داره اون براخا رو میگه، و به این شکل مثل اینه که خودش اون براخا رو گفته، هر کسی که بشنوه براخایی از براخاها از ابتدا تا انتهاش، و نیت ببنده که انجام وظیفه بکنه، و همینطور اون شخصی که داره براخا رو میگه نیت ببنده به این شخص انجام وظیفه کرده، و با وجود این که حتی اگر آمین هم جواب نداد. موضوع بعدی اینه که براخاها را امکانش هست که شخصی که حتی انجام وظیفه یه دفعه کرده، برای شخص دیگه ای که بلد نیست براخا بگه، براخا بگه. و این در مورد براخاهای میسواس، به عنوان مثال اگر کسی میخواد برای خودش مگیلا را قبلا خونده و انجام وظیفه کرده، حالا میخواد برای یک آدمی بخونه که بلد نیست براخا بگه یا سختشه براخا بگه، اون شخصی که انجام وظیفه کرده میتونه دوباره برگرده و براخای المقرا مگیلا را و شهخیانو را بگه. و همینطور در مورد قیدوش، قیدوش شب شبات یا صبح شبات، به خاطر اینکه میسواس و یا حتی خوردن مسا، که ما در شب دو شب اول میسوای امر توراست که براخای هموسیل خمین آرس و الاخیلت مسا بگیم، میتونیم که اگر که حتی با وجود اینکه خودمون انجام وظیفه کردیم، برای شخصی که نمیتونه براخا بگه ما براخا بگیم و اون را از انجام وظیفه خارج بکنیم. اما این موضوع همونطور که گفتیم فقط در مورد براخاهای میسواس، در مورد براخاهای خوردنی ها این قانون نیست. یعنی که اگر ما خودمون نمیخوایم چیزی رو بخوریم و شخص دیگه ای میخواد بخوره، آسوره که ما براش براخا بگیم. چه فرقی داره بین براخاهای میسوا و براخاهای نهنین، براخاهای خوردنی ها؟ براخاهای میسوا ما قانونی داریم که کل اسرائیل عربیم زلازه، یعنی کل اسرائیل ها زامن یک دیگر،
که میسواها رو انجام بدن و براخای میسواها رو بگن. بنابراین با وجود اینکه شخصی خودش انجام وظیفه کرده، میتونه برای شخص دیگه براخای میسواها یا براخا بگه، مثلا میخواد تفیلین ببنده، براخا بگه لانیف تفیلین و اون شخص ببنده. اما در مورد براخاهای خوردنی و براخای نهنین این قانون وجود نداره، به خاطر اینکه میتونه که غذا نخوره و به همین شکل در نتیجه این قانون نیستش که حتما این شخص مجاز باشه که براخای نهنین رو بگه، تا اینکه اون یکی اون فردی که بلد نیست براخا بگه انجام وظیفه بکنه. اگر دونه دونه تکرار کنه خودش بگه، اون شخصی که میخواد خودش لذت ببره، این حالت مجازه. ما حالتی میگیم که یه شخص دیگه براخا بگه، این یکی فقط آمنشا بگه. موضوع بعدی همچنین در مورد برکات رمضان، حتی در مورد براخای نوارخ هم همینه که اگر چند نفر با هم غذا خوردن و یکی میخواد برای همه براخا بگه، این امکان وجود داره، به شرط اینکه از ابتدا تا انتها براخاها رو گوش بده، همه گوش بدن و وسطش صحبت نکنن یا کاری انجام ندن. خیلی وقتا یه نفر برکت رمضان میگه و بقیه میرن سر کار خودشون یا صحبت میکنن. به این شکل امکان پذیر نیست. باید از ابتدا تا انتها رو گوش بدن و نیت ببندن. و شرط دوم این که هر دو از ربانان، از خخامین موظف باشن یا از تورا موظف باشن. کسی که از ربانان موظفه که برکت رمضان بگه، نمیتونه کسی که از تورا موظفه برکت رمضان بگه رو از انجام وظیفه خارج بکنه. به عنوان مثال یعنی چی؟ کسی که سیر شده کاملا با نونی که خورده، این از تورا موظفه که برکت رمضان بگه. ولی کسی که سیر نشده ولی بالای به اندازه کزیت، یک زیتون ارس اسرائیلی که برابر حجمش برابر نصف یک تخم مرغه، نون خورده، این از خخامیم، از ربانان موظفه که نوارخ بگه. و در همچین حالتی کسی که از ربانان موظفه که برکت رمضان بگه، نمیتونه کسی رو که از سورا موظفه برکت رمضان بگه، یعنی کاملا سیر شده، از انجام وظیفه خارج بکنه. بی خنانیا بن هاشم من رسا قدوش.